لب ساحل بودم، دو تا از این بچه ها رو دیدم دارن با شن لب ساحل بازی میکنن. همین کارهایی که بچه های ما تو ساحل خیلی دوست دارن و علاقه مندن که با این شنا بازی بکنن. یکی از این بچه ها یه چاله ای کند و سطلی دستش بوده و کاسه ای دستش بوده و میرفت از داخل دریا آب میگرفت و هی این چالش رو پر میکرد. داداشش خیلی زرنگ بوده، ماشالله ماشالله، یک چاله ای کند و یه شیاری هم زد از دریا به داخل چاله. نگاه کرد به داداشش، گفت داداش همین کاری که من کردم شما انجام بده. هی میخوای بری صد سطل آب بیاری داخل چاله بزنی، شما اگر وصل به دریا بکنی تمام شد، همیشه چالت پره. حساب ما با اهل بیت هم همینه، حساب ما با آقامون امام حسین همینه، حساب ما با آقامون امام زمان همینه. اگر ما وصل به دریا بشیم همیشه پریم. عزیزمون این خادم بزرگوار مدرسه جهانگیرخان چندین سال هست که خادم سربازان امام زمان هست، مخلصه، زحمت کشه. این رو از زبان کسی میشنویم که خودش خادم طلاب هست. این عزیز خادم همه دوشنبه ها روزه داره. گاهی وقتا بهش میگم آقا دوشنبه، میگه آقا جویباری دوشنبه من رو نگیر، بذار من روزه آقای امام حسین داشته باشم، زندگیش آرامش داره. ببخشید مزاحم شدم، بنده یه روزه هفتگی داریم منزل، دوشنبه ها خواستیم امروز ختم باشیم. امروز حالا غیر از امروز خدمت شما عرض کنم که دهه محرم هم که نزدیکه، خواستم یه دهم انشالله ما خدمتون باشیم. آره از همین حالا میخواستم قولش از شما بگیرم که دهه محرم ما خدمتون باشیم منزل. امروز هم انشالله ساعت 6 بعد از 6 غروب ما خدمت هستیم. خوب شده؟ شما هم بشنم. من شما صبح که نبودین رفتم سبزی گرفتم و رفتم پاک کردم. آن پاکم کردی؟ آره. خیلی، من که یه مدرسه بودم نرسیدم و وقت نداشتم و زحمت رو شما کشیدید و خود
دهش بذارید، دهش خوب شده، خیلی آش خوب شده. یه چاره بی زمان شما دم بکنید. بنده حسین علی زارعی هستم، اهل همدان. اینو با خانواده گفتم که همه یه کارهای روزه با خود من هست، حتی یه استکان شستنم با خود من هست. این کار یه کاری که تحمیلی نیست، اگه تحمیلی باشه از عذر روزه قطعا کاسته میشه. ولی ایشان از روز اول با من همکاری کردن، با هم این روزه رو به اینجا رسوندیم، این روزه رو 22 و 23 سال رو تا اینجا رسوندیم، با هم انجام دادیم. کارهایی که مربوط به ایشان بوده، چای درست کردن، غذا درست کردن، ظرف شستن، سبزی پاک کردن، کاری که مربوط به ایشان بوده خود ایشان انجام دادن. یه سری کارهایی که مربوط به من بوده من انجام دادم، یعنی با هم این کار انجام دادیم، با هم این کار رو، این روزه رو به اینجا رسوندیم. ایشون هیچ از کارهای روزه زحمت روزه دریغ نکردن، انصافا. شما نبودی من سماور پر کردم، گفتم میای دیگه خسته. دست شما دیگه خونه دست دیگه آه بسه. بسه خیلی خوب. خب ماما سین بده به من. اوکی بده من بنده اینجا. ماما سین کمک کن اینو بزنیم، اینجا رو نگه دار. پرسی درست و خوب. آره این پرچمی که سال 79 23 سال پیش این پرچم رو خریدم، یعنی اولین پرچم روزه ماست. اولین پرچم یه خریدم برای روزمون. خیلی قشنگه. خیلی. تو یکی از روستاهای همدان زندگی میکردیم. اونجا خب من خودم عاشق روزه امام حسین بودم، چون اونجا امکانات روزه، برنامه روزه مهیا نبود روستای ما، یعنی واقعا امکان نداشت. بعضی مواقع من خودم داخل خونه از امام حسین میخوندم و گریه میکردم. اینم جوابگوی نیاز روحی من نبود. سال 79 که وارد قم شدیم، از همون سال روزه‌های خونگی رو من شروع کردم. با اون هدفم رسیدم. حسین آقا بیا تا تو چای بنوشم ببین چه چه شده. اینا روزه یا میام. خیلی ممنون. سفارش آقا میرجعفر شمال آورده، چای ایرانیه. دستش درد نکنه. برای روزه امام حسین که میان مهمون میاد دعا میکنم. من خودم که اصلا از زحمات روزه امام حسین اصلا خسته نمیشم. من تار سادات نعمتی هستم، بچه همدان هستیم. 23 ساله اومدم قم. از اول زندگیمون همون روزه رو شروع کردیم. آقامون دوست داشت بگیره، منم خب دوست داشتم خب کمکش کنم. نه نگفتم که اون 10 سالش مستجر بودیم، اون 10 سالم گرفتیم خدا شکر. تو این 23 سال هیچ مشکلی الحمدلله نبوده. به ادامه دادیم روزه آمونو. بعد از 10 سال خانه خریدیم، خدای شکر کردیم که ادامه دار شد. بعد حالا هم خدای شکر میکنم تو این 23 سال هیچ مشکلی نبوده. با هم روزه رو انجام دادیم، با هم غذا درست میکنیم، چای با هم درست میکنیم، هر چیزی رو با هم. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خیلی خوش اومدید. خیلی بفرمایید. سلام علیکم آقای باقری. حالتون خوبه؟ سلامتید؟ خوب هستیم شما. خیلی ممنون. خیلی خوش اومدید. یا الله. آقای مادم خیلی خوش اومدید. سلام احمد حسین. آقای نجرفی سلام علیکم. خیلی ممنون. بفرمایید.
ما اینجا مدیون روح بزرگوار آیت الله قاضی هستیم. من وقتی حالاتشون رو میخوندم، ایشون توصیه کرده بودن به روزهای هفتگی، خیلی تاکید داشتن، خودشون انجام میدادن این کار رو. من حالاتشون رو میخوندم، ایشون فرمودن که روزه هفتگی بگیرید ولو دو سه نفر باشن. اون نسخه که ایشون ارائه دادن، من دیدم نسخهشون خیلی راحته، یعنی کار رو از راحت شروع کردن، کار رو سخت نکرده بود که شما به طرفش نری و انجام ندی. دیدم که خیلی کار راحت کردن، نسخه رو راحت دادن، من شروع کردم. ما با همین دو سه نفر این روزه رو شروع کردیم و الحمدلله شده یک هیئت بسیار بزرگ. دستی شما درد نکنه محمد حسین گل. ممنون، تشکر. خواهش می‌کنم. خیلی خوش اومدید. خیلی زحمت کشید. خیلی ممنون. 20 سال پیش بود، ما خودمون هم مستأجر بودیم، چیزی نداشتیم. می‌خواستیم فرداش روزه بگیریم. همینجور مونده بودیم، ولی امام حسین شبش فراهم کرد. فرداش ادامه دادیم، روزمون رو گرفتیم. رحمان الرحیم، اللهم کن لولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه. فلعن اللهم تنسست اساس الظلم والزور علیکم اهل البیت، ولعن اللهم دفعتكم عن مقامكم وعزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن اللهم قتلتكم، ولعن الله الموحدين لهم بالتمكين من قتالكم، بريت الى الله واليكم منهم ومن اشيائهم. خدا بیامرزه مادرم و پدرم، و خب اونا باعث شدن که ما رو روزه بردن. مادرم میرفت از باغ میوه می آورد، می گفت ببریم دست پخش کنیم. ما هم کوچیک بودیم. خب پدر مادرمون ما را بردن که روزه، ما الان اینا را داریم ادامه می دیم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب. منتها غیر از دوشنبه ها هم، ما ماه محرم هم از اول محرم تا هجده محرم به مدت 18 روز به قصد سن حضرت زهرا ما روزه داریم. اون 18 روز ما روزه ما خیلی پرباره، برنامه اطعام و سفره و مداحی و منبر و اینا. من به نظرم بهترین روزه های ما اون 18 روز انجام میشه. الان انقدر پرچم روزه داریم، انقدر پرچم های سیاه نوشته، انقدر ما کتیبه خریدیم، دیگه زیادیم هست، یعنی برای این خونه زیادیم داریم، یعنی بعضی دیگه جا نداریم بزنیم. بعدش منبر و باند و میکروفون و سماور و ظرف و ظروف و همیشه تقریبا امکانات روزه ما تکمیله، برای این خونه تکمیله، کمبود نداریم. در سوره یونس آیه 58 می‌فرماید قل به فضل الله، بگو به فضل خدا و به رحمته، فبذلک فلیفرحوا، به رحمت خدا و به فضل خدا باید شاد باشید. مهمتر از اون چه که از همه اینها بالاتر است، مهر و ولایت و محبت اهل بیت تو دل اینها. همین روزه های خانگی که شما ها توی خونه میگیرید، یه خونه من نمیدونم چند متر، چند پنجا متر هست، هرچی هست که به وسعت کل بهشت ما شما. دکتر می اومدن میگفتن، دکترها میگفتن که کبد توده داره. بعد رفتم که خدای عشق امام حسین کمکم کرد، فاطمه زهرا، گفتن که توده نیست. بعد من نس کردم آش درست کنم که همه امروزم درست کردیم. خیلی من تو این روزه ها معجزه دیدم. اصلا تو این 23 سال یعنی یه استکان نشکسته، یه اتفاق نیفتاده. ای پسر شبیب، اگه بخوای خدا رو به خوبی زیارت بکنی، بدون گناه حسین رو زیارت کن. ای پسر شبیب، اگه بخوای
در غرفه های ساخته شده در بهشت با پیامبر ساکن بشی، بر قاتلان حسین لعنت کن. این جور حضرت شروع کردن: ای پسر شریف، اگه میخوای با ما در درجات بلند بهش باشی، برای حزن ما محزون باش و برای شادی ما شاد باش و ملازم ولایت ما باش، و اگر مردی سنگی را دوست دارد با آن خدا در روز قیامت او رو محشور خواهد کرد. ما ها رو انشالله، ما امام حسین رو از خودمون، از جانمون بیشتر دوست داریم. یبن شبیب گریه فقط بحر کربلا، یبن شبیب گریه فقط در غم از این روزه ها برکات مادیش رو فراوان دیدیم، بسیار فراوان، به وفور دیدیم که مقصود ما این نیست، اصلا این نیست. ما از خداوند و امام حسین دنبال رزق های معنوی هستیم که مقصود ما اینه، ولی اتوماتیکوار اون رزق های، اون نعمات مادی خود به خود میاد. من یه توصیه به اونه که روزه خونگی ندارن یا قصد دارن بگیرن، اینو بهشون بکنم که از اون هزینه مادیشون اصلا نترسن. ما اصلا وقتی خرج روزه میکنیم، پول خرج روزه، اصلا متوجه نمیشیم. اصلا شما متوجه هزینه روزه اصلا نمیشید، یعنی با خود حساب کتاب نمی کنید. بعضی از بستگان هستن که به بنده میگفتن که شما در روزه ها خیلی تون میرید، یه مده افراد میگوید، زیاد روی میکنید. بله، اینو به من میگفتن. پارسال اومد برای من، یه اتفاقی افتاد، من با ماشینم با 120 سرعت داشتم میرفتم، ماشینم چپ کرد، رفتم در ماشینم مثل بشکه قل خورد، رفت. بعد آخر سر ماشین روی چهار تا چرخش وایساد که از سمت خودم نتونستم بیام بیرون، از سمت شاگرد اومدم بیرون، حتی یک خط سفیدم روی بدن من، رو دست من ننفته هیچ. همه بستگان گفتن که اون روزه شما، شما رو نجات داد، اون صاحب منبر شما رو نجات داد. اعتقاد بعضی اینجا یعنی به من اشکال میکردن، اعتقادش اینجا درست شد. واقعا اونایی که به من ایراد میگرفتن، اشکال میگرفتن، اشکال روزه میگرفتن، اعتقادشون اینجا اصلاح شد. به من گفتن که همه روزه ها به داده رسید. شاید من به نظرم این اتفاق افتاد که یه چیزی درست بشه، یه اعتقادی درست بشه. رسمیت پیدا کرد. من برای یه چیزی من دیدم اگه نگیریم روزه همون حالت رسمیت نداره. این من برای معلوم شد که هر کی میاد خونمون دیگه جلسه قدره حتما میاد. میدونی که تو خونه هر هفته روزه هست. این منبر الحمدلله خدا رو شکر از منبر خیرم راحت شد. زحمات روزه یه کاری که هیچ کس هیچ منتی نداره. من آرزو داریم ایشالله خدا خونه بزرگ بده، همیشه روزمون پایدار باشه، خونه جدا که باشه، بزرگ باشه، بیشتر مهمون میاد. حالا خونمون کوچیک 60 متر با شکر میکنیم، ولی ایشالله آینده خدا بده، امام حسین بده، اداره کنیم. اما مهم اینه که این روزه ها تداوم داشته باشه، تداومش، ادامش خیلی مهمه. من خودم از ادامهش میترسم که حالا خودم دارم ادامه میدم، ولی اینکه انشالله آرزو دارم که فرزندان من این روزه های منو بعد از من ادامه بدن، چون این روزه ها در آغاد به خیری فرزندان خودمون، خانوادمون خیلی تأثیر بسزایی داره. السلام علی حسین و علی
و علا علی ابن الحسین و علا عبدی ابن حسین و علا و علا اولاد الحسین اولاد الحسین و علا و علا و علا